پادشاهی که برای بار هفتم همسرش دختری به دنیا آورد و او با اونها کاری کرد که کارمای سختی برای خودش درست شد. بریم ببینیم و بشنویم این داستان عبرت آموز را. در روزگاران دور پادشاهی در شهر بغداد بود به نام رشید شاه. این پادشاه 6 دختر زیبا داشت و همسرش برای بار هفتم باردار شده بود. این بار اون به همسرش گفت اگه این بار هم دختری به دنیا بیاری، خودت و دختر تازه به دنیا اومده رو از قصر پادشاهی بیرون میکنم، چرا که دیگه حوصله دخترداری ندارم و پادشاهان کشورهای دیگه به هم طعنه میزنند و سرکوف بارم میکنن و من پیش دیگران خجالت زده میشم. از قضای روزگار زن پادشاه فارغ شد و باز هم دختری به دنیا آورد. خبر رو به پادشاه رسوندند و اونم گفت من که قول و قراری با خودم بستم و بر اون عهد و پیمان هم هستم. زن و دختر رو ببرید و در بیابان رها کنید. بله دوستان، به دستور پادشاه این کار رو انجام دادند و زن و دختر نوزاد رو بردند و در بیابانی رها کردند. زن همچنان که نوزاد رو در بغل داشت زار میزد و میرفت تا اینکه رسید به یک کوهستان. اونجا از سر ناچاری به غار کوچیکی پناه برد و مقداری چوب چید و جان پناهی برای خودش و نوزادش درست کرد. مقداری پوشاکم که همراه داشت زیرانداز و انداز کرد و با دلهره و ترس از حیوانات وحشی به انتظار موند. نشون به اون نشون که 4 سال گذشت. همسر پادشاه که اسمش زرین خاتون بود و دختر کوچک که مادر نامش رو گل خاتون گذاشته بود، در این 4 سال با هیچ آدمی ارتباط نداشتن. اونا از میوه ها و گیاهان خوراکی در اون کوهستان میچیدند و میخوردند. در این 4 سال گل خاتون که حالا 4 ساله شده بود دیگه به کوه و کمر و اون مدل زندگی عادت کرده بود. و اما سال 5 که شروع شد ورق برگشت. یک شب زرین خاتون یعنی مادر دخترک تب و لرز شدیدی کرد و بیمار شد. در حدی که دیگه نمیتونست از جاش بلند شه. گل خاتون هم بی خبر از همه چیز و همه کار همچنان کنار مادرش اون شب پرسه میزد. به خیال این بود که مادرش در خوابه مثل همیشه. به چپ و راست میرفت، بالا و پایین میپرید، گریه میکرد، مادر رو هل میداد. اما نخیر، مادر بی مادر. اون مادر هیچ تکون و عکس العملی نداشت. دخترک شروع کرد به گریه کردن و اشک ریختن. مادر رو میبویید و میبوسید و ناز و نوازش میکرد. اما پاک بیهوده بود. عقل گل خاتون به چیزی به نام مرگ و بیماری نمیکشید اصلا. زرین خاتون هم فقط و فقط ناله های ضعیفی میکرد. القصه، گل خاتون قصه ما از فرط گریه و ناله اون شب خوابش برد تا اینکه صبح شد. گرسنه شده بود و نمیدونست چه کار کنه تا اینکه از غار بیرون اومد و به دنبال خوراکی راه افتاد. از این شاخه از اون بوته چیزی چید و خورد و خودش رو سیر کرد. اما تفلکی اشک چشمش خشک نمیشد. 3 روز هم به همین صورت گذشت تا اینکه روز 4 اومد کنار رودخونه نشست و مشتی آب به صورتش زد و به تماشای آب رودخونه نشست که یهو یه ماهی خیلی زیبا سر از آب بیرون کرد و گفت ای دختر چرا گریه کردی؟ گل خاتون جواب داد برای مادرم گریه کردم. خوابیده و بیدار نمیشه. الان 3 روزه در خوابه. ماهی گفت کسی که 3 روز در خواب باشه و نفس نکشه خب معلومه که خیلی مریض و ناخوشه. گل خاتون پرسید ناخوشی یعنی چی؟ ماهی گفت یعنی دیگه نمیتونه زندگی کنه و مثل همیشه سالم و سرحال نیست. باید بگردی و دارو و درمان واسش پیدا کنی. گل خاتون پرسید تا کی این مدلیه؟
ماهی جواب داد تا وقتی که درمون بشه و خوب بشه. تو باید بری یکی از هم نوعان خودت رو پیدا کنی تا بیا تو مادرت رو درمان کنه. گل خاتون با گریه گفت تو نمیتونی به من و مادرم کمک کنی؟ ماهی گفت نه عزیزم، من جام توی آبه. اگه بیرون بیام میمیرم. ما ماهی ها زندگی خاص خودمونو داریم و شما آدم ها هم زندگی خاص خودتون. تو هم اگه زیر آب بیای میمیری. برو سراغ آدم های هم نوع خودت. گل خاتون با چشمای گریون و اشک ریزون راه افتاد و رفت. اون توی جنگل به لونه روباهی رسید که چند توله روباه داشتن با هم بازی می‌کردن. گل خاتون نزدیک اونها شد و توله روباهی ازش پرسید چرا داری گریه می‌کنی؟ گل خاتون گفت برای مادرم گریه می‌کنم چون ناخوش احوال و هیچ حرکتی نداره. دارم میرم سراغ یک همنو تا بیاد به مادرم کمک کنه. شما خبر دارید که آدمیزادها کجا هستن؟ توله روباه جواب داد نه خبر نداریم. برو بگرد شاید پیدا کنی. گل خاتون راه افتاد و پای چشمه و چناری رسید. دید بالای درخت چنار یک لونه کلاغ هست. جوجه کلاغ‌ها از اون بالا میپریدن روی زمین و بعد میپریدن بالا. گل خاتون جلو رفت. جوجه کلاغی ازش پرسید دختر چرا داری گریه میکنی؟ گل خاتون گفت برای مادرم خیلی ناخوش احواله. اگه دوا و درمون بهش نرسه میمیره. بچه کلاغ پرسید مردن یعنی چی؟ گل خاتون گفت شاه ماهی گفته مردن یعنی اینکه آدم مثل سنگ و چوب بی جون و بی روح میشه. حالا اگه آدمی زاده ای سراغ داری به من نشون بده. جوجه کلاغ هم گفت برو پشت اون تپه. یه آدمی زاد از هم نوعان تو هر روز میاد چوب از جنگل میبره. برو حال و حکایت خودت رو بهش بگو. گل خاتون راه افتاد و رفت. همین که به سر یال تپه رسید صدای ترق و تروق تبر هیزم شکن رو شنید. رفت و رفت تا به مرد هیزم شکن رسید. مرد هیزم شکن تا اونو دید اول کمی ترسید. دست از تبر زدن کشید و خیره خیره به گل خاتون نگاه کرد و پرسید دختر جان جنی، انسی، ملائکه‌ای اینجا چی کار میکنی؟ گل خاتون گفت نه جن هستم و نه ملائکه. مادرم ناخوش احواله. شاه ماهی گفته باید یه هم نوع پیدا کنم تا بیاد و به مادر ناخوش احوالم کمک کنه. حالا تو این کار رو برای من انجام میدی؟ مرد هیزم شکن گفت مادرت الان کجا هست؟ گل خاتون جواب داد توی یه غار توی دل جنگل. مرد هیزم شکن گفت هرچند که به راست و دروغ تو شک دارم اما همراهت میام. بعد رفت و تبر و تیشش رو برداشت. حرکت کردند تا اینکه رسیدند به اون غار. گل خاتون پرسید اگه مادرم جون گرفت و پرسید بگم تو کی هستی؟ مرد هیزم شکن گفت من زال هیزم شکن هستم. هیزم می شکنم و میبرم به شهر به مردم میفروشم. بعدم دست گل خاتون رو گرفت و رفتند تا به داخل غار رسیدن. زال هیزم شکن دید اونجا زنی افتاده بی توش و توان. نبضش رو گرفت و دید هنوز آروم آروم میزنه. فوری دست به کار شد و اونو کول گرفت و تون تون راه افتادن تا به جایی رسیدن که زال هیزم شکن هیزم می شکست. اونجا الاغش رو بسته بود. تبر و تیشش رو برداشت و زرین خاتون رو بر گرده الاغ تنگ بست و به طرف کلبه خودش به راه افتاد. همین که به کلبه رسیدند و زن زال از جریان با خبر شد چند تکه پارچه کهنه ای آتش زد و دود اون رو زیر دماغ زرین خاتون برد. زرین خاتون عطسه‌ای کرد ولی همچنان بیهوش بود. زن زال گفت بمیر نیست ولی خیلی وقت از هوش رفته. بعد هم دست به کار شدند و با آب گرم و عرق گل و گیاه و گلاب کم کم اونو به هوش آوردن. زرین خاتون کم کم چشم باز کرد و برگشت به زندگی و زنده بودن. حالا که تا اینجای داستان اومدید اگه لذت و بهره بردید ممنون میشیم برای حمایت از ما کانال رو سابسکرایب بفرمایید.
حالا برمیگردیم به قصر پادشاه. همین که پادشاه زرین خاتون و کودک خردسالش رو از قصر بیرون کرد، بخت و اقبال هم که تا اون تاریخ هم یار و همراه پادشاه بود برگشت و زندگی پادشاه شروع به خراب شدن کرد. یه روز گله می‌مرد، یه روز رمه از بین می‌رفت، یه روز زمین لرزه می‌شد و همه جا رو ویرون می‌کرد و القصه طوری شد که نه جاهی برای پادشاه موند و نه جلال و نه جبروتی. پادشاه وقتی که دید بخت و اقبال ازش برگشته، پیش شاهین حکیم حسابگر رفت و علت اون همه بدبختی رو پرسید. شاهین حکیم هم حساب اون رو کشید و گفت ای مرد، تو خبط و خطای زیادی کردی، اما یه خطای تو خیلی سنگین تر از بقیه خطاهاست. خداوند به کیفر اون خطای بزرگ تو رو عقوبت کرده. باید 7 سال رنج بکشی و عذاب ببینی تا شاید خدا از سر تقصیر تو بگذره. حالا خودت میدونی، بگو که اون خطای بزرگ تو چه چیزی بوده؟ پادشاه همه خطاهای خودش رو گفت تا رسید به زرین خاتون و اون حکایت بیرون کردن زرین خاتون و کودک خردسالش رو از قصر گفت. شاهین حکیم هم گفت دیگه خطا و گناهی مگه از این بالاترم هست ای بخت برگشته؟ برو دنیا رو بگرد و هر طور شده اون مادر و دختر رو پیدا کن، وگرنه بدتر از این هم خواهی دید. پادشاه بخت برگشته ما اومد و یه طبره درویشی به دوش گرفت و پیاده راهی بیابانها و جنگلها و دشتها و آبادیها شد. هر جایی هم می رسید لقمه به صدقه می گرفت و باز هم می گشت و حال و حکایت خودش رو برای دیگران تعریف می کرد. مردم هم یا او رو لعن و نفرین می کردن یا می دادن بچه ها او رو سنگ و چوب بزنند و از آبادی دور کنند. 1 سال، 2 سال، 5 سال، 6 سال، 7 سال گذشت و او هی گشت و گشت. دیگه هیچ توان و رمقی واسش نمونده بود و مثل دیوونه ها با خودش حرف میزد. تا اینکه یه روز که از کنار جنگلی میگذشت، دید دختر 7-8 ساله‌ای اونجا مشغول گوسفند چرونیه. با خودش گفت برم جلوتر و حال و احوالی از این دخترم بپرسم. جلو رفت و دخترک رو صدا زد. دخترک پاسخ داد و شاه بخت برگشته جلوتر رفت تا به دختر نزدیک شد و ایستاد. دخترک پرسید تو کی هستی پدر جان؟ شاه بخت برگشته جواب داد اگه منو نمیزنی و نمیترسی بعدن واسه تعریف میکنم. دخترک خندید و گفت چرا باید بزنم و بترسم؟ مگه تو هم آدمی مثل من نیستی؟ شاه جواب داد درسته، منم آدمم، نه خوره دارم و نه خلوچل هستم، اما به هر کجا که پا میذارم با هیاهو و جنجال دنبالم میکنن. حالا تو بگو کی هستی؟ دخترک گفت من دختر زال هیزم شکن هستم و در این جنگل زندگی میکنم. شاه گفت اجازه میدی منم همراه تو بیام به خونتون؟ آخه پیر و ناتوان هستم و دیگه رمقی واسم نبونده. میترسم توی این جنگل خوراک حیوانات درنده بشم. این رو که گفت نشست به گریه کردن. دل دخترک حسابی به حال اون سوخت. این بود که گفت گریه نکن، بیا با من تا تو رو به خونه خودمون ببرم. شاه تیر بخت و دخترک چند تا گاو و گوسفند زال هیزم شکن رو روندند و رفتن به طرف کلبه زال. اونجا که رسیدن زال و زنش دیدن یه پیرمرد همراه گل خاتون هست. گل خاتون هم بلا فاصله گفت آدم بدبخت بیچاره راه و گم کرده بود، آوردمش امشب پیش ما بمونه تا فردا راهش رو بگیره و بره. زرین خاتون هم که کلبه‌ای کنار کلبه زال هیزم شکن برای خودش و دخترش درست کرده بود پیرمرد رو دید اما نشناخت. خلاصه شب شد و همه در کلبه زال هیزم شکن جمع شدند و گفتند بهتره هر کدوم از ما یه حکایتی رو تعریف کنه. همه شروع کردن به تعریف کردن تا اینکه نوبت به پیرمرد میهمان رسید.
اون تعریف کرد که ای عزیزان، خداوند هیچ بنده ای رو دچار غضب نکنه، هیچ بنده ای رو انگشت نمای خلق نکنه. من رشید شاه پادشاه شهر بغداد و بصره بودم، پادشاهی با کبکبه و دبدبه و با خدم و حشم. 6 دختر هم داشتم تا اینکه همسرم حامله شد و عهد بستم که اگر دختری به دنیا بیاره او و دخترش رو از قصر پادشاهی بیرون کنم تا خوراک جانوران وحشی بشن. از قضا همسرم دختری به دنیا آورد و من جهالت کردم و بی وجدانی. گفت و گفت تا رسید به غضب و کیفری که خداوند در حق او روا کرده بود. حکایت رو که تعریف کرد به حق گریه افتاد و گفت الان 7 ساله که در پی همسرم و دخترم آواره شهرها و کوه و بیابانها هستم. عمرم به آخر رسیده و هنوز خبری از اون دو نگرفتم. ترسم از بدبختی های این دنیا نیست، میترسم به کیفر این گناه جهنم خدا در انتظارم باشه. تا اینجا که رسید زرین خاتون به گل خاتون اشاره ای کرد و هر دو از خونه زال هیزم شکن بیرون رفتند. زرین خاتون دست گل خاتون رو گرفت و رو به کوه و بیابون کشید. گل خاتون پرسید مادر، این نصف شبی به کجا داریم میریم؟ چرا این کارو میکنی؟ زرین خاتون گفت بیا تا برات تعریف کنم. کمی که دور شدن زرین خاتون در میان اشک و آه گفت دخترم، این مرد همون پدر تو بود، همون پادشاه بیرحم و بیوجدان که من و تو رو آواره کرد. جایی که این کافر شقی باشه جای من و تو نیست. بیا که از اینجا بریم تا روی نحس و شیطانیش رو نبینی. در این میان زال هیزم شکن به فکر افتاد و به زنش گفت این چه حال و چه حکایتی بود؟ این مادر و دختر چرا از اینجا رفتن؟ زن زال هیزم شکن به دنبال اونها از کلبه بیرون رفت و دید در کلبه خودشونم نیستن. برگشت زال رو خبر کرد و زن و مرد به دنبال مادر و دختر شروع به گشتن در اطراف کلبه کردن. کمی که دورتر رفتن ناگهان صدای گریه ای رو شنیدن. به سمت صدا رفتند و دیدن که مادر و دختر گوشه ای در زیر یک درخت جنگلی نشستند و گریه می کنند. پیششون رفتند و علت رفتار و گریهشون رو پرسیدند و زرین خاتون هم حال و حکایت خودش رو از همون ابتدا کامل برای زن و مرد هیزم شکن تعریف کرد. اونا وقتی که ماجرا رو شنیدند با هزار عجز و التماس مادر و دختر رو برگردوندن داخل کلبه. و حالا دیگه رشید شاه هم از کل قضیه با خبر شده بود. اون به خاک افتاد و خاک زیر پای زرین خاتون رو بوسید. طلب عفو و بخشش کرد و دخترش رو بوسید و بویید و زار زار گریه کرد. ای عزیزان، قلب آدم بیشترش مهر و محبت و ترحم و گذشت از خطای دیگرانه. کمتر کینه و قساوت در اون جای داره. این بود که زرین خاتون از سر تقصیر رشید شاه گذشت و به همراه او به دیار بغداد و بصره برگشت. مردم هم وقتی این خبر رو شنیدن با شادی و شادمانی به پیشباز اونها رفتند. رشید شاه همین که به قصر پادشاهی رسید تاج شاهی رو برداشت و بر سر گل خاتون گذاشت و گل خاتون شاه اون سرزمین و دیار شد و دوباره بخت و اقبال به زندگی اونها رو کرد و کارها رونق گرفت و همه چیز بر وقف مراد مردم گشت. پادشاهی که برای بار 7 همسرش دختری به دنیا آورد و او با اونها کاری کرد که کارمای سختی برای خودش درست شد. بریم ببینیم و بشنویم این داستان عبرت آموز را. امید که از این داستان هم لذت و بهره کافی برده باشید. ممنون میشیم در قسمت کامنت ها از نظرات ارزشمند شما بهره ببریم. در پناه نور و عشق الهی باشید.